به نام خداوند نور، امیدوارم که همه بچه ها حالشون عالی باشه و هر روز شادابتر، خوشحالتر و بی‌نظیرتر از روز قبلشون باشه. امروز میخوایم در خصوص چاکراه هفتم، چاکراه تاج سر، با شما صحبت کنیم. قبل از اینکه داده های خودم رو به شما عزیزان منتقل کنم، طبق رسم همیشگی خودم یه سرچ ساده داخل گوگل و این پایگاه قدرتمند داده‌ای میزنم، ببینم که نظر جامعه علمی و هوش مصنوعی در این خصوص چی. همیشه یه وقت کوتاهی از گوگل باید بگیریم. چاکرای سر، چاکرای تاج سر با نام اصلی ساهاس رارا که نماد آن نیلوفر هزار گلبرگی است و در بالای سر قرار دارد. جایگاهش رو بهتون میگم دوستان. اگر کسی در چاکراه تاج سر تمرکز کند، بیشک به سامادی یعنی سرمستی جذب خواهد شد. سامادی. اوکی. یکی که چه عرض کنم، اصلی ترین چاکراهی رو که میشه از این چاکراه هفتگانه که ما به عنوان فرماندهان انرژیکی بدن ازشون یاد کردیم، همون چاکرای ساهاسرار است. این چاکراه دوستان حتما یا این ویدیوهایی که رکورد میشه رو چند نوبت ببینین یا حتما نوت برداری کنین، بنویسین، چون این تکرار نمیشه دیگه. چاکرای سر که ملقب به چاکرای تاج 14 کانال دارد. 14 تا کانال در این بالای سر شما قرار داره. جایگاهشو میخواستم به شما بگم، خیلی جالب شاید باشه دیگه. اینو بگم قطعا متوجه میشه دیگه، نمیخواد با دست نشون بدم کجا. کودکی که به دنیا میاد تا قبل از سن 6 ماهگی یک فرو رفتگی کوچیکی در بالای سر خودش داره. همون فرو رفتگی جایگاه چاکراه ساهاسرار است که متشکل شده از 14 کانال، یعنی خودش یک کانال و یک میدان انرژیکی بزرگی است که 14 تا کانال انرژیکی رو در خودش جای داده که این 14 تا کانال 10 کانال ورودی است، یعنی انرژی رو از عالم از بالا میگیره. 4 کانال خروجی دارد. خب پس تا اینجای کار متوجه شدیم چاکرای تاج سر 14 کانال دارد که 10 تاش ورودی است، 4 تاش خروجی است. بریم سر مبحث دوم. این ورودی از کجا انرژی میگیره؟ تنها چاکراهی که بدون تمرکز، بدون انجام دادن کاری روزانه به صورت متداول همیشگی داره انرژی از عالم بالا میگیره، چاکرای ساهاسرار است. خب شما اگه روشنبین باشین، بتونین تو جامعه قدم بذارین، با یه تمرکز ساده مردم رو ببینین، مردم رو مثل نور میبینین که مثلا یه آدمی رو تصور کنین که داره راه میره، یه نوری از سرش به آسمون کشیده شده. این به کجای آسمون داره میره؟ به ابرها، از ابرها داره میاد، از گنبد آسمون داره میاد، داره عبور میکنه میره. این تو هیچ کتاب و هیچ جایگاهی نیومده که این انرژی از کجاست. بماند که خیلی ها توضیح دادن از طبیعت داره جذب میکنه انسان، بله، اما چاکرای ساهاسرارا به صورت کاملا ویژه این انرژی رو از فلک ثوابت میگیره. حالا فلک ثوابت چیه و اینا
جزء بحث ما نیست، اما بدونین از آن جایگاه برای هر انسانی که تازه متولد میشه فلکش انتخاب میشه و انرژی و روحانیت و نور رو ارسال میکنن براش. این تا زمانی که حیات داره در عرض همراه باهاش هست و تنها چاکرایی که کلن هر ثانیه هر لحظه به فلک ثوابت خودش متصل است دائمی، چاکرای ساسران است، چاکرای تاجی، و قطع هم نمیشه. شاید به بند مو کشیده بشه اما هیچ وقت قطع نمیشه. این رو همیشه بهتون میگم، دوباره هم تکرار میکنم، هر کدام از چاکرای هفتگانه شما قطع بشه شما رسما زنده نخواهید بود. این چرخدنده ها در کنار هم درست کار میکنن. یکیش خراب بشه این جسم، این لباس مادی از شما گرفته میشه و ساحت مقدس شما توجهش رو میبره به یک سمت دیگه، به مقام بالاتر. حالا در مورد اون موضوع که اصلا ربطی به چاکرا نداره، گفتم چیزهایی رو قراره بشنوین که مغزتون سوت بکشه. فقط امیدوارم رشته کلام از دست ندم، چون نمیتونم برای هر چاکرایی مثلا 1 ساعت 2 ساعت 3 ساعت جدا جدا بشینم صحبت کنم. دوست دارم کلیات رو و اون اصلیهاش رو سریعتر بهتون بگم. تاها 14 تا کانال انرژیکی، یعنی 14 کانال ورودی و خروجی در سر ما قرار داره در قسمت چاکرای ساهاسرارا. خب کدوماش ورودی هن کدوماش خروجی هن؟ گفتم از این 14 تا 10 تاش ورودی هن، 4 تاش خروجی هن. دست راست تمام چاکراهای شما، بدن خودتون رو تصور کنین نصف کنین، 99% این شکلیه. بعضی از چاکراها متفاوت هستن ساختارشون. 10 کانال ورودی چاکراه تاجی شما در قسمت راست نیمکره وجود داره و 4 کانال خروجی چاکراه تاجی شما در نیمکره چپ وجود داره. چه رنگ هایی معمولا دیده میشن؟ بنفش و سفید. آیا فقط همین رنگ؟ خیر، هیچ چاکراهی رنگ ثابتی نداره که بخوای بگی 100% این چاکرا بنفشه این چاکرا سفیده. درصد بیشتری از این دو رنگ آنجا دیده می شود، چون اون انرژی که از آن فلک ثوابت بهتون گفتم ارسال میشه از این رنگ استفاده شده، رنگ سفید. به خاطر همین سفید بیشتر دیده میشه، بنفش بیشتر دیده میشه، به خاطر اینکه بنفش رنگ ذات هستی. همین 100% همین رنگی؟ نه قربان، مگه عینک چشاتونه که بریم ببینین او این چاکرا قطعا بنفشه این چاکرا قطعا قرمزه. ما بر مبنای تعاریف خودمون میایم رنگ بندی ها رو بر مبنای تجربه خودمون. واکنش این رنگ اینه که طرف آرامه، این رنگ رو تجربه شده پرخاشگره، مضطربه، استرس داره. همه بر مبنای آزمون و خطاست در واقع. جامعه علمی در خصوص، هرچند جامعه علمی مبحث چاکراها رو یک موضوعیت شبه علمی بهش میده، اما باز همین موضوعیت شبه علمی با تجربه به دست اومده و من استنباطم اینه که داره به سمت تکمیل شدن میره، مخصوصا با دریافت کردن کانال های ورودی و خروجی که این چند هزار سال در موردش زیاد صحبت نشد. اصلا اگرم بود یا سینه به سینه نقل شد یا انتقال ندادن، دیدن حتما اهمیت نداره. اما مهمترین موضوع رو دارم با شما به اشتراک میذارم. دوستان یک چیزی رو بهتون بگم خیلی جالبه. هیچ وقت، مخصوصا شما که درمانگر هستین، هیچ وقت مستقیم به یک چاکرا انرژی ندین. هیچ وقت، در مورد چاکرای تاجی دارم صحبت میکنم، هیچ وقت برای انرژی دادن دستتون رو روی چاکرا قرار ندین. هیچ وقت. چرا؟ شما در مقابل
میخوام یه مثال بزنم. یه چراغ قوه‌ای رو روشن کنین، جلوش دستتون رو بذارین، خب جلوی نور رو میگیرین، درصد کمی نور میزنه بیرون. انرژی هم همینه. یعنی انرژی از سطوح عبور نمیکنه. چرا؟ از همه سطوح عبور میکنه، اما درصد این انرژی کم و زیاد میشه، قطع نمیشه. چرا افرادی که تو کار حفر معدن هستن یا حفر قنات هستن، وقتی میرن تو عمق 200 متری زمین نقب میزنن، میرن به سمت 10 متر، میرن داخل دل زمین، یا افرادی که توی غارها کار میکنن یا توی معادن کار میکنن داخل معدن، چرا بهشون استرس وارد میشه؟ چرا استراب دارن؟ چرا در بعضی از مواقع ترس بدی رو تجربه میکنن؟ چرا و چراهای دیگه؟ به خاطر اینکه حجم انرژی که از مقام بالا داره ارسال میشه، که من گفتم به شکل بنفش و سفید دیده میشه، این از حجم انرژی قطور کاسته میشه، قطع نمیشه، ولو به تار مو بند بشه قطع نمیشه، میرسه به اونجا. چاکرای ساهاسرارا، حالا من در موردش باید بهتون بگم، مبحث آرامش، مبحث شهودی، مبحث تجربیات الهی توش خوابیده. وقتی این کانال انرژی کوچیک و کوچیک و کوچیکتر میشه و نازک و نازک و نازکتر میشه، در کنارش انرژی های منفی شروع میکنن به جذب شدن. طرف ترس رو تجربه میکنه، استرس رو تجربه میکنه، استراب رو تجربه میکنه. شما که درمانگر هستین، آن شخصی که اومده پیش شما، اگه داخل خونه داری درمانگری میکنه، ببرش داخل یک محیطی که به سقف آسمون متصل باشه، بالا سرت سقفی نباشه. آره خیلی راحت تره، ببر توی یک محیط باز این کارو براش انجام بده. این یک. دو، حالا که داری داخل خونه انجام میدی ایراد نمیکنه. اگه رو طبقه 1 ساختمون هستی، طبقه 2 ساختمون هستی، تفاوت بین طبقه 1 با طبقه 20 ایرادی هم باز نمیکنه. اگه میخوای انجام بدی دستت رو باز تو نذار، چون دست تو داری از دستت مانیه و انرژی و پرانا رو خارج میکنی. این خودش یک سدی ایجاد میکنه. به خاطر همین من همیشه به همه دوستان میگم مستقیم به یک چاکرا انرژی نده، از کناره ها انرژی خودت رو همراستا با طرف داره از طبیعت، از عالم، از فلک انرژی دریافت میکنه. اگه انرژیش 100، تو اگه 10 تا بشی میشه 110 تأثیر داره. اما اگه 100 تا خودش داره دریافت میکنه، تو میری مقابله میکنی با انرژیش و انتظار داری من چون یک آدم بسیار قدرتمندیم انرژی من درجا خوب میکنه، تو دستتو بردی روی چاکرا، حداقل 20 تا 30 تا از انرژی که طرف داره دریافت میکنه رو قطع کردی و داری بهش 10 تا انرژی میدی. 80 به اضافه 10 میشه 90. ولی طرف به صورت طبیعی خودش داشت 100 تا میگرفت. اگه میخواست درمان بشه 100 به اضافه 10 باید میشد 110 مثلا. مثال عددی میزنم. هیچ وقت دستتون رو مستقیم در مقابل چاکرا قرار ندین. هیچ وقت انرژی رو مستقیم به یک چاکرا ندین. انرژی ها رو از کناره ها بدین. حالا از کدوم جهت میخوایم روی چاکرای تاجی طرف کار کنیم؟ هیچ وقت انرژی رو از سمت چپ وارد نکنید، چون تداخل ایجاد میشه بین خروجی طرف و انرژی شما. بیاین سمت راست، یعنی یوزر جلوتون نشسته، بیاین سمت راست یوزر، نیمکره راست صورت یوزر، نه شما خودتون. از اون جهت انرژی رو بهش بدین و همراستا نکنین انرژیتون رو با انرژی دریافتی خودش از عالم طبیعت، از بیرون در واقع. خب یک موضوع دیگه ای که بعد یه چیز دیگه هم بهتون بگم دوستان، این رو یادم رفتش. میگم انقدر این مبحث زیاده که آدم دوست داره همه رو بگه، ولی از یه طرف هم بچه ها میگن سعی کن کلیپات بیشتر از 15 دقیقه 20 دقیقه نشه. منم واقعا نمیدونم، دست و پام بسته است اینو بگم چقدر توضیح بدم در موردش. 5 دقیقه 1 دقیقه نمیشه. مبحث رو نباید کشت، باید ارائه داد. یک توضیح در مورد چاکرای تاجی اینجا نوشتم. این چاکرا نشان دهنده توانایی ما برای ارتباط کامل معنوی با خودمون مرتبطه. ببین تمام ارتباطات معنوی رو که داری تجربه میکنی به واسطه این چاکرا، این کانال انرژیکیه. هر چه بیشتر روش کار کنی، به اصطلاح بگیم به اون
نقطه صدش برسونی که تعادل هست، در واقع شما به صورت طبیعی میتوانی خیر رو از شر تشخیص بدی، درست رو از نادرست تشخیص بدی. اگه شما در چاکرای تاج سر ساهاسرارا به تعادل برسی، دریافت شهودات معنوی درست خواهی داشت و میتوانی بهترین استفاده را بکنی. تقریبا اگر شما تعادل صد رو رعایت کنید در چاکراه تاج سر خودتون، با قدرت هرچه تمامتر میشه گفت مریض نمیشه، مخصوصا مریضی روحی که اصلا، مریضی ذهنی اصلا. حالا بقیه امراض رو دوست ندارم باز کنم. 99% مریضی ها در وجود شما پاک میشه، فقط با اصلاح کردن نوع دریافت انرژی از عالم هستی. چی کار کردی که چاکراه تاج سر انقدر کثیف شده؟ خیلی چیزا میتونه باعث بشه، خیلی چیزا. موبایل، زیاد تعامل برقرار کردن با این شیء جادویی، خوردن مشروبات الکلی به شدت بده. خیلی خوراکی ها هستن که خوبه، خیلی ها هم هستش که بده، خیلی خصوصیات اخلاقی هستش که خیلی بده. هی بیش از اندازه یک موضوع رو کش و قوس دادن، نبخشیدن. یه اتفاقی افتاد، رها کن، اتفاق بود افتاد. هی اونو دامن بزنی، داری روی چاکراه تاج سر خودت یک چرکی رو ایجاد میکنی، یک روغنی رو ایجاد میکنی، ولو چند میکرون دریافت انرژیت کم میشه. خیلی از خوراکی ها هستش که حالا جلوتر در موردش بهتون میگم. در ادامه، آگاهی های ماورایی جهت حل مشکل. یه دفعه چشاتو میبندی، یه موضوعی هست، یه مشکلی به ذهنت خطور کردی، یا نه اصلا یه مشکلی، یه دفعه یکی زنگ زده، یه اتفاقی افتاده، چشاتو میبندی و یه دفعه میبینی اون موضوع رو تونستی حل کنی. ای من این کار رو بکنم، این عمل رو انجام بدم، این مشکل حل میشه. اینا به واسطه این چاکرا انتقال پیدا میکنه. ببینید، چاکراه تاج سر ساهاسرارا، این گیت عظیم به عالم درون، یک ساختاری رو در خودش داره که شما وقتی خودتون رو همراستا کنین باهاش، براتون اتفاقات خارق‌العاده‌ای رو رقم میزنه. مثلا چی؟ بیش از حد صیقل دادن منظورم نیست، جرم گرفتن هم منظورم نیست، تعادلش رعایت بشه. یعنی شما داخل خونه نشستین، یک عزیزی رو دعوت میکنین، باهاش صحبت میکنین، بدون اینکه هیچ حرفی رد و بدل بشه، تمام خصوصیات طرف به صورت پک شده میاد جلوی شما. اوه اوه، این چه آدمیه؟ اونایی که میگن طرف رو جلوی خودم دیدم، حس بدی نسبت بهش داشتم، در واقع این میدان انرژیکی یک سری دریافت هایی داره و رد میکنه، پس میزنه. چرا؟ چون طرف اومده چاکراه تاج سرش خیلی نازکه، چاکراه مثلا ریشش خیلی بزرگ و قطوره، تضاد ایجاد میشه بین دو کانال انرژیکی. یه مثال ساده بزنم قشنگ متوجه بشین. یک آقا و خانمی تو خیابون دارن از روبروی همدیگه عبور میکنن. قبل از اینکه با همون نگاه کنن، انرژی هاشون به هم برخورد میکنه. اگر انرژی ها در تعامل هم باشد، مرده تو ذهن خودش میگه چی میشه من باش آشنا بشم، چی میشه، چه حس خوبی دارم اینو. این خانم میگه چه حس خوبیه من این آقا رو دارم میبینم، میشه یه اتفاقی بیفته ما به هم نزدیکتر بشیم، بتونیم حرف بزنیم. قبل از اینکه اینا به ذهن خطور کنه، چاکراها با هم به تعامل رسیدن که داره واکنش میده به درون. همین اتفاق رو میتونه برعکسش هم در نظر بگیری. دارن از کنار هم رد میشن، اوه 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 چه آدم نچسبی، اصلا خوشم نمیاد،
فاصله میندازه بینشون. قبل از اینکه مغز شما، ذهن شما تصمیم بگیره، این کانال های انرژیکی هستن که دارن برای شما تصمیم سازی میکنن. چرا؟ چون پاکن، چون انرژی های ناخالص رو زود دریافت میکنن. به خاطر همین طرف میدونه قبل از اینکه یک اتفاق بدی بیفته از طرف مقابل میدونه قراره یه اتفاق بدی بیفته. چرا؟ چون قبلش خبر رسیده به واسطه چاکرای تاجی که آگاهی های ماورایی در این چاکرا وجود دارد. از این چاکرا منتقل میشه به آگاهی جسمی. اگه میخواین به چیزهای بسیار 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 بزرگی تو زندگی خودتون دست پیدا کنین، روی این چاکرا متمرکز بشین. زیاد صیقل دادن نیست، حالا تمارینش رو باز بعداً به شما میگم، در مورد دونه دونه باز این چاکرا تمارینشون رو هم میگم. اون تعادل من مد نظرمه. اگر روی چاکرای تاج سر ما کار کنیم میتوانیم دریافت و شهودات معنوی و روحانی خودمون رو بالا ببریم. حالا یه سوالی پیش میاد، تا همه چی رو میشه ربط داد به چاکرا؟ خیر، این اشتباهه، این اصلا بیخوده. چرا؟ چاکرا یک پازل از 1000 پازل هستش. انسان 999 عدد دارم میگم، تو میتونی بگی 10,000، تو میتونی بگی 1000 صدها 1000. یه پازلش چاکراهه. همه رو به این ربط دادن اشتباهه. اما اگر این رو جدا کنیم، ربط ندادن هم اشتباهه، هست، جز حقیقته. اگر ما شناخت کامل نسبت به این موضوع داشته باشیم کمتر آسیب میبینیم، بهتر میتونیم از خودمون حفاظت کنیم، بهتر میتونیم تصمیم بگیریم، بهتر میتونیم انتخاب کنیم. از کریستال ها برای تعادل و یا بهتر شدن چاکراها استفاده میشه. چاکراه تاج سر از چه کریستالی ازش استفاده میشه کرد؟ اسمش رو آوردم، آمیتیس، کوارتز. ببین هر نوع کوارتزی انرژی های عالی داره و این انرژیاش میتونه در روند چاکراهای ما تأثیر مثبت داشته باشه. میتونه تداخل ایجاد کنه، بله، اگر آگاه نباشین، اگر ندونین چطور از سنگ ها استفاده کنین، بله میتواند تداخل هم ایجاد کنه، اما تداخلش انقدر زیاد نیست که بخواد باعث استراب و استرستون بشه. نه، معمولیه، اون جوری هم که فکر میکنین نیستش. در مورد چاکرای تاجی بذار در مورد موضوعاتی بگیم که گفتیم گفته نشده. تمام چاکراهای بدن در نهایت متصل میشن به 2 چاکرا. یکی از اون 2 چاکرا چاکرای تاج سر هستش، ساهاسرارا. در واقع همه کانال ها، همه گیت های وجود در بدن به 2 تا چاکرا متصل میشن. یکیش چاکرای تاج سر، ساهاسرارا. یکی دیگهش رو جلوتر بهتون میگم. همه به این وصل میشن، حتی چاکرای دومی هم یک لینک رفت و برگشتی با چاکراه ساهاسرارا داره. خب ما تا اینجا چی یاد گرفتیم دوستان؟ چاکراه تاج سر 14 کانال دارد که 10 ورودی و 4 خروجی. برای اینکه شما بخواین انرژی رو وارد کنین هیچ وقت نباید در معرض مستقیم چاکرای طرف قرار بگیری، از کنارها وارد کنین، از کنارها. خب سعی کنین فاصله 1.5 متری خودتون رو حفظ کنین همیشه، نه زیاد نزدیک کنین نه زیاد دور بشین. 1.5 متر فاصله داشته باشین کفایت میکنه. 4 کانال خروجی دارد، از سمت کانال خروجی طرف شما انرژی وارد نکنین. این تا اینجای ماجرا. رنگی رو که بهتون گفتیم، از چه کارت‌های استفاده میشه رو گفتیم، چه خوراکی هایی تاثیر مثبت دارن. بلوبری حالا توی مازندران پیدا میشه، به
اصطلاحاً مدل‌های دیگه تو ایران هست، توی کشورهای آفریقایی هست، اروپایی هست. این ماده غذایی حالا زیادم حائز اهمیت نیست ولی تأثیر داره روی این چاکرا. برنج، کشک، شیر، پنیر، خامه، پنیرک خرما، ژل رویال، پسته خام. ماشاءالله همشون هم گرونن ولی تأثیرات خیلی مثبتی دارن روی چاکرای تاج سر. چه حالتهای به غیر خوراکی ها؟ شستشوی صورت و دست و پا. ما یه اصطلاحی داریم چون این فایل ها به زبان های انگلیسی و دیگر جاها هم ترجمه میشه و ارسال میشه. ما یه اصطلاحی داریم در ادبیات دینی مسلمانان. مکتب تشیع یک شیوه وضوعی دارن. وضوع گرفتن یعنی شستن برای عبادت کردن که خانوم ها وضوشون یک مقداری متفاوت تر است از آقایان. شیوه وضوعی آقایان برای آقایون و خانوم ها برای خانوم ها تأثیر به شدت عالی در روند احیاسازی و پاک کردن و فعال شدن تا به نرم طبیعی رسیدن دارد. پس شما رو رفرنس دارم میدم بهتون، برین ببینین شیعیان در اسلام چگونه وضو میگیرن، ساختار وضوشون به چه شکلیه. به همان شیوه چاکراهای مرتبط به شریانهای حیاتی بدن شما رو با آب گرم نه، با آب ولرم نه، با آب سرد انجام بدین، تأثیر بسیار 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 زیادی در روی همه چاکراها دارد. ما از این به بعد بهش میگیم اصطلاحاً وضو گرفتن. این کلمه رو یادتون باشه. تنفس، هر چاکراهی برای خودش شیوه های تنفسی خاص خودش رو داره و در واقع باید ارائه بشه به صورت اختصاصی. من برای این فایل جدا توضیح میدم که فلان چاکرا و فلان چاکرا رو شما به این شیوه نفس بکشید. یادتونه یه چند دقیقه قبل بهتون در مورد این گفتم که افرادی که تو دل غارها هستن یا تو دل زمین میرن حفاری برای قنات یا برای هر چیز دیگه، به خاطر اینکه این میدان انرژی که از فلک ثوابت میاد نازک و نازک و نازکتر میشه، میدانهای ناتراز تاریک در محیط میتوانن غالب بشه به اون شخص. این باعث میشه که طرف استرس بگیره، استراب بگیره. خب سلام. حالا فکر کنم بتونین متوجه بشین که چرا عده‌ای کوهنورد وقتی میرن بر نوک یک قله اینقدر با نشاط و پر انرژی برمیگردن و وقتی دارن از قله میان به سمت پایین همون نوک قله تصمیم میگیرن که هفته بعد کدوم قله رو بریم بالا. چرا؟ چون به شهد شیرین انرژی کیهانی دست پیدا کرده. همونطور که گفتم در اعماق زمین این نازک میشه ولو به مو بند میشه ولی پاره نمیشه. در نوک قله ها هم اصلا چرا نوک قله ها؟ در دامنه ها، در دشت های وسیع. حالا فرق تفاوت زیادی نیست. شما وقتی قرار میگیرین هیچ میدان انرژیکی دست ساز مخصوصا در اطرافتون نباشه، مثل دکل ها، مثل اینترنت مودم ها، اینا نباشه، شما بالاترین سطح انرژیکی رو از عالم دریافت و خودتون به اون سطح میرسین. به خاطر همینه کوهنوردا رو نگاه میکنین احساس میکنین اوه طرف خیلی معتاده به این کار، همیشه باید بره کوه. نه، او طعم شیرین اون انرژی رو دریافت کرده و نمیتونه هیچ وقت رهاش کنه.
آره، هرچه ارتفاع بالاتر میره شما میدان وسیعتری از آن انرژی را دریافت میکنید و هرچه در عمق فرو میرین میدان کمتر ولو در حد یک تار مو از این انرژی رو دریافت میکنین. خداوند بزرگ رو شاکرم تا اینجای ماجرا تونستم در مورد چاکرای تاج سر در حد یک کوچولو توضیح بدم. اینم در نظر بگیرین بچه ها، اینو خیلی مهمه. من همیشه میگم خندم میگیره، ولی خب من احساس میکنم که بدن ما مثل ربات میمونه. انگار مثلا میری دستگاه ATM کارت میکشی، رمزتو وارد میکنی بهت پول میده. من بچه که بودم 8 سال 9 سال سنم بود، احساس میکردم اون موقع که ATM و اینا هم نبودش، همه کارهای بانکی به صورت دستی انجام میشد، احساس میکردم بعضی از نقاط بدن رو آدم فشار بده یا یه کارهایی انجام بده، چون از کودکی من عاشق دنیای انرژیکی بودم، طرف خوب میشه. بعدن که جلوتر اومدم، این هم به شما بگم، من کار درمانگری انجام نمیدم کلن، فقط جهت آگاهی اومدم اینا رو به شما دارم میگم. هرچی جلوتر اومدم دیدم نظریه‌ای که دوران کودکی داشتم درسته. انسان رو بذار تشبیه کنیم، جسمش رو، ساحت مقدسش رو کاری نداریم، جسم انسان رو میخوام به شما بگم زیاد دور نیست از نظر شباهت به ربات که اگه جایش رو دست بزنی یا چند نقطه رو داشته باشی فلان مشکل حل بشه. در شریان ها و کانال های انرژیکی هر فرد، مثلا چاکرای تاج سر 10 تا کانال ورودی داره. اگر بدانی هر کدام از کانال های ورودی چه کاری رو انجام میدهند، میتوانی گیرودار طرف رو و مشکل طرف رو حل کنی. و هر کدام کانال خروجی چه کاری انجام میدهند، میتوانی گیرودار طرف و مشکل طرف رو حل کنی، ولو با یک جلسه 5 دقیقه‌ای. آره، این است، این که گفتم واقعیت داره، هست. به خاطر همین من اگه بخوام فقط در مورد چاکرای تاج صحبت کنم، باور کنین باید 50 تا ویدیو بگیرم، دونه دونه رو بگم این چیه این چیه این چیه، اصلا کل ساختار رو باید بذاریم برای اینکه فقط یه دونه چاکرای تاجی رو توضیح بدم. امیدوارم تا اینجا مفید باشه دوستان. وضو گرفتن رو که بهتون توضیح دادم. تنفس، گفتم بهتون که در موردش میخوام یک فایل مجزا تولید کنیم برای تنفس، فقط که چاکراها، هر چاکرا چه شیوه تنفسی و سکوت. در طول روز سعی کنین به اندازه 5 دقیقه هم شده سکوت کنین. سکوت به این معنی نه که حرف نزنی. آره، منم بشینم روی یک صندلی و به هیچی هم نگاه نکنم، توجه نکنم، همچی بگردم، این سکوت منظورم نیست. سکوت به معنی اینه که نه تنها حرف نزنی، باید کاری کنی که این هم حرف نزنه. سکوت، خلأ، 5 دقیقه کار خیلی سختیه. به خاطر همین وقتی میخواین شروع کنین، همیشه سعی کنین یک جای راحت باشین، خیلی راحت بشینین و از 5 ثانیه شروع کنین. 5 ثانیه، 5 ثانیه چشماتون رو ببندین و سعی کنین 5 ثانیه به هیچی فکر نکنین. 5 ثانیه‌تون انجام شد، چشاتون رو باز کنین، بگین من تیکو زدم، 5 ثانیه تونستم این کار رو انجام بدم. تایم بعدی 10 ثانیه. شما اگه 5 دقیقه خودتون رو وادار کنین که بتوانید سکوت کنید، دست به خاک بزنین طلا میشه. بیشتر از این سرتون رو درد نمیارم. سعی میکنم مجزا در مورد تنفس برای چاکراها و این موضوعات با شما صحبت کنم. فایل ها زیاده، زیاد میشینیم در مورد این موضوع ها با شما به اشتراک میذاریم، مطالب جدید رو ارائه میدیم. پس نگران نباشین و اینکه با ما همراه باشین که مطالب اسرارآمیز جدیدی رو قراره با شما در میون بذاریم.
سلامت و پایدار. خدا نگهدارتون.